برای کاپگذاری ابتدا میتوان از تخت بدون ترس تمرین کرد. پنبه الکل را روشن کرده و در کاپها خلأ ایجاد کرده و روی تخت می‌گذارد. چقدر لیوان‌ها راحت می‌چسبند؟ لیوان‌ها راحت می‌چسبند. این لیوان لپس رو نمی‌چسبه، می‌ذاریمش کنار. لیوان‌ها به راحتی جدا نمی‌شوند. چسبیدن هر چند کشید کنده نمی‌شود. حال ببینید همین لیوان‌ها چگونه روی بدن چسبیده‌اند. هات کاپینگ یا همون بارکش گرم را شروع میکنیم با فنجان‌های مختلف. برای 15 دقیقه روی پوست باقی مانده و در نهایت با یک ماساژ نرم ماساژ ما به پایان میرسد. امیدوارم مفید واقع شده باشد. با تشکر از توجه